رئیس جوزجان برشنا شرکت میگوید یک پایه ترانسفرمر 100 کیلووات امپیر در قریه اسنتابین شهر شبرغان مرکز جوزجان از بودجه این اداره و همکاری مردم که بالغ به 1 میلیون افغانی می شود تکمیل و به بهره برداری سپرده شد. به گفته سرپرست جوزجان برشنا شرکت با نصب این ترانسفرمر 80 خانواده در این قریه از نور برق مستفید شدند. این به اساس پلن‌های توسعه‌ای و توزیع انرژی برق ریاست جوزجان برشنا شرکت با تمدید شبکه ولتاژ متوسط 20 کیلووات و 400 کیلووات با نصب یک پایه ترانسفرمر 100 کیلووات در قریه نوابات حسن‌طابین به تعداد 80 فامیل از نور برق مستفید شدند. معاون عملیاتی جوزجان برشنا شرکت میگوید در حال حاضر کاربالایی شمار از شبکه‌های برق رسانی دیگر در مرکز و ولسوالی‌های این ولایت جریان دارد که در آینده نزدیک تکمیل و به بهره برداری سپرده خواهد شد. هر مشکلاتی که دارند در قسمت عوارضات یا بی برق ماندن تجهیزات برقی و هر مشکلی که در قسمت برق دارند مستقیما مراجعه بکنند در برج برق با مسئولین برج برق چون که اداره ما یک اداره خدماتی است 24 ساعته در خدمتشان است و مشکلشان از طریق برج برق و از طریق خود ریاست جوزجان برشنا شرکت مرفوع میشه. در همین حال شماره از باشندگان قریه نوابات اسنتابین شهر شبرغان مرکز جوزجان میگویند از مدت‌ها بدین سو در نبود برق با مشکلات زیاد مواجه بودند که با بهره برداری این پروژه مشکلات آنها حل می شود. نبود برق همی است که روز تو بفروش میگه روشنایی بخر. روشنایی یک نعمت الله جل جلاله است که توسط این روشنایی ما میتونیم که قرآن پاک تلاوت بکنیم، اطفال های ما تدریس بکنه، درس بخونه، تحصیل بکنه. همیشه آرزوی ما ای بود که از طریق برشنا ریاست با ما همکاری شود و ما با روشنی بشینیم یک پروژه را افتتاح کنیم. شکر الحمدلله امروز ما موفق شدیم. از سوی هم بزرگان قومی و علمای دینی جوزجان بر حفظ مراقبت پروژه ها از سوی مردم تاکید می نمایند.